معرفی 5 کاخ از 100 تا کاخ افسانه‌ای و عبرت آموز محل سکونت 5 تن از مقامات مستضعف جمهوری اسلامی. شماره 1، قصر حداد عادل در دارآباد. این قصر چندین میلیارد تومانی مشرف به نیاوران ساخته شده است که همراه با گارد محافظت می شود. این محل یکی از مناطق حفاظت شده ملی حیات وحش بزرگ ایران بود که بعد از انقلاب غارت و اغلب حیوانات نایاب آن به یغما رفتند و سپس به تملک بنیاد مستضعفان درآمد و بعد در اختیار حداد عادل گذاشته شد. شماره 2، قصر علی اکبر ولایتی. این قصر متعلق به یکی از عمرای ارتش شاهنشاهی بوده که ولایتی تصرف کرده است. ولایتی برای توجیه این تصرف وقتی وزیر امور خارجه بود در جریان یکی از سفرهایش به آمریکا و سازمان ملل با صاحب خانه که در آمریکا راننده تاکسی است وارد معامله شد. دلال این کار عباس ملکی کارگزار ولایتی در وزارت خارجه بود. در این دیدار ولایتی بعد پرداخت معادل قیمت خانه به دلار زمان شاه را داد تا تصرف خانه را حلال اعلام کرده و سند بدهد، اما مالک قبول نکرد و ولایتی در این قصر تصرفی که آن را گسترش داده و بازسازی کرده است مستقر باقی ماند. شماره 3، قصر مهندس قرضی در نیاوران. نامبرده وزیر اسبق پست و تلگراف و از تاثیرگذارترین چهره‌های پشت صحنه سیاست خارجی جمهوری اسلامی به ویژه در ارتباط با انگلستان است. این قصر افسانه‌ای درست در قسمت شمالی کاخ نیاوران و در ابتدای منطقه قرار دارد که اشرافی‌ترین خانه‌های بعد از انقلاب تهران در آنجا ساخته شده است. شماره 4، قصر علی اکبر ناطق نوری. این قصر قبلا به حجبر یزدانی معروف تعلق داشته و به دروغ بعد از انقلاب شایع شد یکی از مراکز ساواک است و به همین دلیل هم از اولین خانه‌هایی بود که به تصرف درآمد و مدتی هم کمیته نیاوران در آنجا مستقر بود. سپس این قصر به مستضعف‌ترین عضو جامعه روحانیت مبارز تهران یعنی علی اکبر ناطق نوری رسید. قصر را طی چند سال بازسازی کرده و گسترش دادند. خانه‌های کوچک اطراف خریداری و به آن افزوده شد. ریاست جمهوری او در سال 1367 چنان قطعی بود که یک باند هلیکوپتر هم در این قصر ساخته شد تا رئیس جمهور با هلیکوپتر به مقر ریاست جمهوری برود و به خانه بازگردد. این قصر یکی از گرانترین و افسانه‌ای‌ترین قصرهای ایران است که حتی می‌گویند اگر درهای آن به روی عکاسان باز شده و عکس‌هایش منتشر شود چه بسا شهرت جهانی پیدا کند. شماره 5، قصر آیت الله شاهرودی، رئیس سابق قوه قضاییه یا همان سلطان سیگار ایران در شمس‌آباد. شاهرودی که از سال 1377 در این قصر سکنا گزیده بود، آنجا را به یکی از مکان‌های تفریح و تفرج خواص تبدیل کرد. آنچنان که یکی از پاسداران و محافظان این قصر گفته، در حیات 2000 متری این قصر چند آهو رها کردند تا حاج آقا و اهل بیت از دیدن آنها از بالکن مشرف باغ لذت ببرند و عصرها قلیان بکشند و چای و خرما میل بفرمایند.